پشت پنجره نشسته، دختری با چشم خیز، کوچه ها خاموش و سردن، آسمون بی حس و تیز، کتاباش خاک گرفته، مدرسه در بسته شد، خنده هاش گم شد توی شب، قصه ها بم بسته شد. افغانستان من چی آوردن به سرت، گلای سرخ امید پر پر شدن آخرت، دخترای این وطن با دلای بی صدا هنوزم خواب میبینن روزای روشن و خدا. مادرش آروم میگه گریه نکن دخترم، ولی از پشت صداش میلرزه کل باورم. کابل خسته هنوز زیر دود و اضطراب، هر نفس توی شباش پر ترس و عذابه. یه روز دوباره میاد صدای خنده و نور، دخترای این وطن میسازن آینده دور.